احتمالاً شنیدید که بعضیا میگن گربه‌ها صرفاً برای غذا به صاحبشون وابستن و این یه باور قدیمیه و باید بگم کاملاً اشتباهه. چون تحقیقات و آزمایشات نشون داده که گربه‌ها واقعاً به صاحبشون وابسته هستن و دوستشون دارن و این ربطی به غذا صرفاً نداره. توی یک آزمایش جالب یه سری گربه‌ها رو توی اتاق با صاحبشون گذاشتن و بعد صاحبشون رو برای چند دقیقه رفت بیرون و بعد از چند دقیقه دوباره برگشت و نزدیک به 70% گربه‌ها وقتی صاحبشون برگشت آروم شدن و رفتن کنارشون و با خیال راحت شروع کردن به گشت زدن تو اتاق. این نشون میده که به صاحبشون اعتماد دارن و کنارشون احساس امنیت میکنن. در واقع نشون میده که گربه‌ها واقعا احساساتی هستن و خلاف تصورات به صاحبینشون اهمیت میدن، نه اینکه فقط صرفا واسه کاسه غذا بخوان خودشونو بچسبونن به آدم‌ها. خیر، اصلا اینجوری نیست و میشه گفت گربه‌ها هم دارای درک، شعور و عشق و علاقه هستن و این چیزها رو میفهمن. اگه شما هم مثل من عاشق حیوانات هستید و دوست دارید اطلاعات بیشتری راجع بهشون به دست بیارید، ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنید، نظرتون توی کامنت ها برای من بنویسید و حتما یادتون نره پیج رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید.